امروز برای شما عزیزان همراهان کانال طبق قولی که در گذشته ها داده بودم و درخواستایی که شما عزیزان از بنده داشتید، یک دستور از ارتباط از عالم ارواح و با ارواح آگاه رو خواهم گذاشت. قدر این دستور رو بدونید. این دستور رو در هیچ جا پیدا نمی کنید، همچنان که بعضی از دستورهای بنده در هیچ جای فضای مجازی نیست. این دستور رو با من همراهی بکنید تا از این ارواح آگاه خیلی چیزها رو یاد بگیرید. حالا در ادامه توضیحاتی براتون میدم که خیلی از مطالب براتون روشن بشه. پس با من تا انتها همراهی کنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان، امیدوارم در هر کجایی هستید تنتون به ناز طبیبان نیازمند نباشه، همراه با تندرستی و زیر سایه حضرت حق و زیر سایه خانواده پدر و مادر به بهزیستی و بهروزی انشالله گذران زندگی بکنید. مطلب رو بارهای بار تکرار کردم. اگر میخواید که در چای غیب و برکت به روتون باز بشه عزیزان، یادتون نره که مهمترین راهش خدمت به بزرگترها، به موسپیدان، علل خصوص پدر و مادر هست و این مطلب رو صورت تجربی بهتون عرض میکنم، انشالله سرلوح زندگیتون میکنید. عزیزان، در کانال دستورات خیلی متفاوتی از ارتباطات مختلف برای شما گذاشتم. البته خودتون میدونید که من زیاد اشتیاقی ندارم که شما عزیزان دنبال مسئله جن و این چیزها برید، چون این موجودات درسته موجودات خوب هم توشون داره، بسیار هم خوب و عالی هستن، اما سطح انرژی شما با اونها، یعنی اینکه بخوان برای شما مثلا کاری انجام بدن یا حالا به هر ترتیبی شما باید اونها بخواید انرژی اصطلاحاً تبادلی داشته باشید، خواسته های اونها از شما و خواسته های شما از اونها طبق یک اصطلاحاً داد و ستد انرژی زیادی خواهد بود و این انرژی زیاد رو شما باید متحمل بشید. سایه اونها برعکس بقیه موجودات خیلی سنگینه، وجودشون سنگینه و برای همین من دوست ندارم که عزیزان خیلی به اون سمت برن. شاید در پلیلیست واقعیات ماورا و تسخیرات در مورد موجودات زیاد صحبت کردم، اما فقط برای سطح دانش و آگاهی شما عزیزان هست، نه اینکه بخواید برید با اونها ارتباط بگیرید. متاسفانه من این روزها دارم میبینم در فضای اینترنت عده‌ای میان که خودشون رو استاد فلان کس معرفی میکنن و دستوراتی رو میذارن که عزیزان دوستان بالله و والله به اون ذات پروردگار جز بدبختی برای شما این دستوراتی چی نداره. حالا خود دانید. من توصیه‌ام این هست که هر چیزی رو سعی بکنید با علمش جلو برید. با انسان وقتی میخواد پای یک تور راهی بذاره اولا باید علمش رو داشته باشه و بعد بدون اون کار چه هست. مثلا میگن آقا اولین بار دستور جن فلان، خب شما میرید انجام میدید و نتیجهش رو خودتون میبینید. شما اگر تو چرخه بدبختی بیفتید مطمئن باشید که فقط من از اینکه شما آلوده بشید ناراحت میشم و سعی کردم این آگاهی رو به شما بدم. اگر بارهای بار این رو تاکید میکنم والله فقط به خاطر این هست که دلم به حال بعضی ها میسوزه که از روی نادانی و نادانستگی میرن داخل این راه ها میفتن و چیزی جز خسران نصیبشون نمیشه. در دستور امروز من تا حالا از دستور از ارواح آگاه نذاشتم. عزیزان، ارواح آگاه دسته ای از موجودات هستند که در بالاترین درجات زیر اصطلاحاً طبقه ملائک یا فرشتگان یا مجردات واقع هستند و این موجودات، حالا اینکه موجودیتشون چه هست و چه نیست من کاری ندارم با اونها. اینها در عزائم هم شاید شنیده باشید، بعضی موقع میگن ارواح المشعشعت نورانیه. حالا اینکه در اصطلاحاً عزائمی که به زبان عربی هست شاید دیده باشید، این ارواح با این نام معمولا نامیده میشن و اونها رو قسم میدن و نامهای خاصی دارند. مثلا نگاه بکنید
شاید شنیده باشید یکی از خدام مثلا جناب کهیال هست. این جناب کهیال حالا اون چیزی که بر اساس اسمش ما در جفر در آوردیم، ولی مطمئن باشید که نامهای اصلی اونها در عوالم خودشون چیزی نیست که ما نامهاشون رو بر اساس جفر در میاریم. حالا من اون کاری ندارم. امروز میخوام در مورد یک ارتباط برای شما صحبت بکنم از ارواح سوره انشالله و شمس. این ارتباطی که براتون میخوام بذارم انشالله دستورش رو، یک سری به اصطلاح میشود گفت که اینها ارواح آن هستن، یعنی ارواح میانی هستن، زیر نظر ملائکت الله هستند و معمولا بعضی هامین ها رو ببینن با شکل و شمایل یک پیرمرد یا یک مرد جا افتاده تک و تنها معمولا میان چیزی، مگر اینکه حالا بعضی هاشون هم هستن که با خادمینشون میان، مثلا 2 نفر 1 نفر، ولی بیشتر به این صورت میان. شما چیزی از بال و اینها دور بر این عزیزان نمیبینید. حالا من این دستور رو براتون میگم، پیش زمینه هاش رو براتون میگم و بعد از اون میریم به سراغ دستور. عزیزان، کسانی میتونن این دستور رو انجام بدن که حتما قبل از این یک سری ختوم و موفقیت رو داشته باشن، یک سری موفقیت ها رو داشته باشن، چون این عزیزان جایگاهشون هم بلند. همون جور که من در به اصطلاح دعوت حضرات ملائک بزرگوار براتون گفتم، اونجا هم شما باید به یک روحانیت بالا دست پیدا بکنید. اینجوری نیست شما از گرد راه برسید بدون هیچ گونه روحانیتی بخواید برید دست به این امور بزنید، نه تنها چیزی نصیبتون نمیشه که دچار مشکلات عدیده میشید. این رو که فکر میکنن بعضی ها ملائک مگر آزار دارن بیان ما رو بزنن، نه عزیزان، اصلا اونها این کار رو انجام نمیدن. شما هر چه صدمه میخورید از انرژی پایینتون هست و موجوداتی که نمیتونید اونها رو از دور براتون دفع بکنید به واسطه انرژی سطح کمتون یا به واسطه بعضی از اشکالات که در دعواتتون هست. خب پس این وهله اول این هست که شما باید یک سطح انرژی اصطلاحاً معادل به سمت متعادل حالا به سمت بالا داشته باشید. این اولین مطلبش. دومین مطلبش که برای این دستور حداقل شما باید 7 روز به بالا به اصطلاح ترک جمالی داشته باشید. به خاطر چی میگم ترک جمالی؟ به خاطر اینکه عزیزان شما اون سطح گیرایی روحتون باید بره بالا. من در مورد پرهیزات یک کلیپ ساختم که این کلیپ رو میتونید انواع پرهیزات رو برید در کانال ببینید. در اونجا توضیح دادم که اصطلاحاً پرهیز جمالی چیه، جلالی چیه، یا پرهیزات ترک حیوانی اونها چی هست. در اون کلیپ میتونید برید ببینید. یکی از چیزهایی که این پرهیزات باعث میشه شما به اون برسید خلص بودن یا به اصطلاح سبکی روح شماست. یعنی سبکی اون به اصطلاح پرواز روح شما، اون ارتباط، اون غبارهایی که در آمیختگی و آلودگی بر روی روح شما، بر روی حاله شما موجوده، اونها کنار میره. پس دومین مطلبش این هست، باید بدونید 7 روز به بالا قبل از اینکه دعوت رو بگیرید میبایست چه کار بکنید؟ پرهیز جمالی داشته باشید. خب قبل از اینکه بریم سراغ سومین فاکتور و دستور شروع بکنم، عزیزانی که با ما همراه هستید یا برای بار اول اومدید خوش اومدید. اگر میبینید این برنامه براتون خوبه، این کانال براتون حالا به هر دلیلی شاید قدم خیر براتون باشه و فکر میکنید دیگران هم بخوام بهره مند بشن، کانال رو میتونید به طرق مختلفی کمک بهش بکنید. ما هم خوشحال میشیم، انرژی میگیریم از اینکه شما 2 یا چند کامنت انگلیسی بر ما بگذارید عزیزان، و حتما لایک بزنید. یادتون نره ما میگیم بعضی ها لایک بزنید، دوستان میگن که به ما دستور میدید ما نمیزنیم. خب شما از همین قدم اول در غرور و منیت غرق شدید، بعد میخواید تو علوم غریبا برید پیشرفت بکنید. منیت آدم رو از بین خواهد برد عزیزان. نمیخواید بزنید مشکلی نداره، ما چیز رو به شما اجبار نکردیم. اون عزیزانم که سابسکرایب میکنن خوشحال میشیم در کانال ما عضو بشن و حتما این زنگوله رو
بزنید. عزیزانی هم که میتونن کمک مالی به کانال بکنن چون هیچ اسپانسری نداره، از طریق گزینه‌های مثل سوپر تانکس و اینها و اصطلاحاً لینک پیپال میتونن به کانال کمک بکنن. سپاسگزارم از اینکه ما همون جور که بدون ریا در اختیار شما خیلی از چیزهایی که نایاب هست رو میذاریم، شما هم به همون صورت به کانال کمک بکنید. مطلب بسیار مهمی که بعد از این باید بدونید و قبل از شروع عمل باید بدونید عزیزان چه هست؟ شما حتما همون جور که من در برنامه‌های قبلی و از اول این کانال بهتون گفتم، حتما باید طاعات داشته باشید. یعنی طاعاتتون چه در هر دین و آیینی از فرق نمیکنه. نباید آدمی باشید که مشکل اصطلاحاً اخلاقی داره. حالا مشکل اخلاقی شما اون چیزی که شخصیتون هست به من ربطی نداره، اما باعث میشه روحانیت شما پایین بیاد و این خودتون رو اذیت میکنه. شما وقتی میخواد یک ارتباط بگیرید یا کار انجام بدید، باید یه مقدار سطح روحانیتون رو ببرید بالاتر و این به خودتون کمک میکنه نه به من. شما چه کاری رو انجام بدید که برید دروغ بگید، غیبت بکنید، تهمت بزنید، نمیدونم دزدی بکنید، نمیدونم هر کاری به عرق بخورید، هر کاری بکنید، مطمئن باشید نفع اون تو جیب من که نمیره یا ضرر اون که من رو آزار نمیده. روحانیت شما پایین میاد. این همه زحمت میکشید با یه کار کوچیک تمام اینها رو از بین میبرید و روحانیتتون زیر سوال میره. پس سعی بکنید که حالا در هر کیشی هستید، در هر دین و آیینی هستید، خودتون میدونید، سعی بکنید که راه درست نیکی رو پیش بگیرید. خب تا اینجا رسیدیم. اینها پیش زمینه هاست عزیزان. حالا موضوعاتی که برای خود این دستور بسیار مهمه که من هر کدوم رو به صورت فاکتور بهتون میگم، به صورت یک فهرستوار. اول اینکه این ارتباط 21 روزه است. از ابتدای ماه قمری که قمر در عقرب نباشد باید شروع نمایید. از ابتدای ماه قمری که قمر در عقرب نباشه. قمر در عقرب من بارها گفتم سعی بکنید از انرژی ماه درست استفاده بکنید. قمر در عقرب مطلبی است که شما رو به مشکل میندازه. قمر در عقرب فلکی رو دوستان قبلا به من میگفتم فلکی و برجی، من در یک برنامه یادم هست بهشون گفتم برجی درست نیست. اگه گفتم احتیانا همچین چیزی رو شنیدید بدونید که من اشتباه کلامیم بوده. همیشه هم گفتم حالا اگر در یه جای برجی از زبونم در اومده بدونید که در اصل الان اون چیزی که برای ما مهمه در فلکه. به خاطر گردش هایی که ماه کرده، حالا بحث نجوم اصلا کاری ندارم، بیشتر فلک رو مد نظر بگیرید. 2 روز و 8 ساعت در فلک. خب مطلب دیگه ای که باید بدونید عزیزان، لباس عمل سپید است، دهن عمل شیرین است. حتما باید یک اتاق مخصوص یا جای مخصوص باشد. بهتر هست جایی که شما دارید مثلا به هم آب هم به درخت نزدیکتر باشه. حالا اگر جایی هم نیستی، تو آپارتمان اینا هستید، مشکل نداره، ولی اگر مثلا در یه جایی باشید و حالت باغ کوهستان باشه و به آب نزدیک باشه، این دستور براتون بهتر هست. برای این کار در ماه‌های آتشی، آبی و بادی بهتر اصطلاحاً کار شما پاسخ میگیرید. حالا اگر ماه خاکی هم باشه اشکال نداره، ولی بیشتر بر آبی هست، بادی هست و آتشی. اینها به اصطلاحاً طبقات خودشون که شما در برنامه‌های خاصی رو، حالا من در بسته راه اصطلاحاً آموزش مقدماتی در مورد این برج و اینا صحبت کردم. مطلبی که باید عزیزان بسیار بسیار این رو بهش توجه بکنن این هست. من همیشه برای شما توضیح دادم، این رو میگم دوباره تکرار میکنم برای عزیزانی که اولین بار هستین برنامه رو میبینن یا کانال ما رو باش آشنا میشن. باید بنده بگم عزیزان، نیم بگن همش حرف تکراری میزنید. عزیزان شما اینجا تنها نیستید، هر سری عزیزانی هستن به جمع ما بیشتر اضافه میشن، باید اونها هر سری این رو که من میگم بشنوند.
شما به تاکید میشه شما اگر که شاگرد خصوصی بنده باشید مطمئن باشید به این سهلی ها من شما رو چیزی بهتون یاد نمیدم. هر چیزی هست باید سختگیرانه ترین حالت، چون این مسائل با جان شما بازی میکنه، با زندگی شما، با روح شما، با انرژی شما. شما فکر نکنید اینجا میایید و یه برنامه رو میخواد ببینید برید. اگر واقعا از این حرفا خسته هستید لطف کنید کانال رو ترک بکنید و اینجا تعیین تکلیف از این مسائل نکنید. اینجا کانال بنده است و در این کانال بنده برای خودم خط و مشی دارم در آموزش که کسی که نمیخواد میتونه با احترام این کانال رو ترک بکنه. بنده جان شما و آموزش خودم برای سیفتی و برای ایمنی شما در وهله اول قرار داره. خب پس این مسائلی که بهتون گفتم رو یادتون باشه. در ارتباطاتی که میگیرید عزیزان در خانه نباید، اگر در خونه‌تون میگیرید، فرزند کوچک، زن حامله، اینها نباید باشه. من بهتون بگم، باز تکرار میکنم، نرید سر خود کارایی انجام بدید که بعد بگید به ما نگفتید. عزیزان حتما باید از شمع استفاده بکنید، یا یک یا 3 شمع، چه شمع سفید چه شمع زرد، فرق نمیکنه، چه شمع سفید باشه چه شمع زرد باشه. اگر انگشتر عقیق سلیمانی یا عقیق زرد یمانی یا عقیق اصطلاحاً جز یا همون عقیق قرمز یمانی دارید، میتونید هنگام عمل در دست راستتون بکنید و ازش خانم ها میتونن در گردنشون بندازن. خانم های عزیز و گرامی اگر میخوان دستور انجام بدن یادتون باشه زمان طبیعی خودتون باید تموم شده باشه این رو انجام بدید. نهایتاً اگر دیدید مثلا روزی 1 شنبه یا 2 شنبه یا 5 شنبه اول ماه این حکایتتون تمام نشد، میتونید در هفته دوم هم از این استفاده بکنید به شرط اینکه اون عملتون تمام شده باشه. خب حالا میریم سراغ دستورالعمل. عزیزان یک چیزی رو باز تکرار میکنم، پاکسازی های که در کانال گذاشتم مثل چسبک، مثل انصراف از ماورا، مثل الافاریت، اینها رو انجام بدید. من این دستورات رو گذاشتم در اصطلاحاً پلیلیست پاکسازی و حصارها، اینها مهم هستن. نرید بدون اینکه محلتون پاکسازی بشه کاری انجام بدید، خودتون پاکسازی بشید برید این کارا رو انجام بدید و ارتباط بگیرید و باعث خسرانتون بشه. باز هم تکرار دارم میکنم چون مهمترین چیز آرامش و آسایش شماست. بسیار خوب. عمل به 2 صورته. بعد از نمازها، شما بعد از نمازهاتون، نمازتون که تموم شد، همونجا می‌نشینید ابتدا 21 آیت الکرسی میخونید، بعد 21 مرتبه سوره اذا جاء رو میخونید. اذا جاء نصر الله و الفتح، هر کدوم رو با یک بسم الله الرحمن الرحیم میخونید. بعد نمازهاتون حتما این رو میخونید. اما در نیمه شب یعنی بعد از عشاتون تا قبل از ساعت 2 یا 3 بهتر هست یه جوری انتخاب بکنید تا ساعت 12 کارتون تموم بشه. حتما و حتما این عمل عزیزان خط مندل داره، حتما خط مندل داره، یادتون نره. حتما اسراف انجام بدید، حتما تحسین انجام بدید. من در مورد اسراف تحسین در کانال زیاد صحبت کردم، در برنامه گذاشته صحبت کردم که چه هستن. در مورد خط مندل هم زیاد صحبت کردم. خط مندلتون رو حتما با 7 آیت الکرسی بکشید، خطتون رو هم ببندید، چاقوتون رو میذارید به صورت پات ساعتگرد میکشید. حالا اینجا شمعتون رو میگذارید بعد از مندل بستن. حتما در مندل باشید، مندل رو ببندید، نه مندل رو از بیرون بکشید بعد بیاد داخل. این کار رو نکنید که مندلتون اصلا انگار نکشیدید. حالا یا 1 شمع یا 3 شمع. چاقو اگر دارید اینجا به این صورت لبش به سمت خودتون ندارید، اشکالی نداره، با چاقوی فقط مندلتون بکشید و کافیست. اینجا منقلتون رو به سمت راستتون میذارید. اما بخور عمل چه هست؟ بخور عمل سندروس و کندور که همون لبان اونسا بهش میگن، به اضافه دانه اسپند
اینا دیگه ساده ترین بخورها هست. بهتر هست عمل رو در روز یک شنبه شروع بکنید، بهتر هست. در روز پنجشنبه اشکال نداره، دوشنبه حالا در وهله آخر هست، اول یک شنبه، بعد پنجشنبه، بعد دوشنبه. به این صورت اولویت هست. خب عمل به چه صورت هست؟ وقتی که تحسینتون، اسرافتون رو، بعد تحسینتون رو انجام دادید، بعد مندل بستید، داخل مندل رفتید، یادتون نره همیشه 14 صلوات مخصوص، همیشه گفتم اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیا و المرسلین علیهم اجمعین. بعد استغفار مخصوص هم 14 بار بگید، استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. و اما چیزی که باید انجام بدید، مطلب اول این هست که بعد از اینکه اینها رو خوندید میبایست اولین سوره‌ای که باید بخونید سوره الملک. سوره الملک رو 3 مرتبه میخوانید. بعد اینکه سوره الملک رو خوندید عزیزان، میاید سراغ چی؟ سوره یاسین. سوره یاسین رو هم 1 بار میخونید. بعد که سوره یاسین رو خوندید عزیزان، 176 مرتبه باید سوره و شمس رو بخوانید. 176 مرتبه باید سوره و شمس رو بخونید. بعد اینکه 176 مرتبه سوره و شمس رو خوندید عزیزان، میاد به قسمت آخر کار میرسید. قسمت آخر کار 7 مرتبه سوره توحید هست. سوره توحید رو هم 7 مرتبه میخونید. در آخر، زمانی که قبل از این که اصطلاحاً کاراتون انجام بشه و تموم بشه و قسمت آخر رو بهتون بگم، این دعا رو میخونید: اللهم یا رب العرش العظیم، اللهم یا رب العرش العظیم، یا رب الملائکة المقربین، به حق نورک یا قادر و یا مقتدر، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللهم یا فتاح یا مفتح یا کاشف الحجاب، اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی و ان تسخر لی من خدام الارواح سورة و شمس. اینجا که میگم تسخرلی، اینجا نام و نام مادرتون رو میگید. مثلا تسخرلی، مثلا علی زایده فاطمه، سورة و شمس، به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. 1 بار میخونم این دعا رو: اللهم یا رب العرش العظیم، یا رب الملائکة المقربین، به حق نورک یا قادر یا مقتدر، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللهم یا فتاح یا مفتح یا کاشف الحجاب اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی و ان تسخر لی. مثلا نام مادرتون رو میگید: من خدام الارواح سورة و شمس، یا من خدام ارواح المجرد. اون رو که نیتش رو کردید در غسل اولین روز، که همیشه من میگم غسل و نیت اولین روز رو یادتون نره. به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. 7 مرتبه این رو تکرار میکنید. بعد هم عزیزان گرامیان، قبل از اینکه تموم بکنید عملتون رو، سر به سجده میگذارید و در سجده 41 مرتبه چی میخونید؟ در سجده 41 مرتبه ذکر یونسی لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این رو میخونید. عملتون عزیزان در حین اعمالتون ممکن اتفاقات خاصی بیفته، ممکنه شمعاتون خاموش بشه، ممکنه صداهای مختلف بشنوید، ممکنه صدای قرآن مرتب تو گوشتون بیاد،
ممکنه نورهای عجیب غریب ببینید، به هیچ وجه به هیچ کدوم ریاکشن خاص نشون نمیدید، صحبت بکنید، هرچی باتون حرف زد تو گوشتون صدا اومد، گفت که از اینجا بیا بیرون، من براتون این کارو میکنم آن کار. اصلا تا زمانی که ختمتون تمام نشده هرچه هم جلوتون اومد، معمولا تا روز 19 به بعد اتفاقی برای حضرات نمیفته که بیان اون بزرگوار یا بزرگواران یا 1 یا 3 نفر. معمولا به روحانیتتون بستگی داره. گرامیان عزیزان، باز هم تکرار میکنم، نباید هیچ ریاکشنی به هیچ موجودی نشون بدید تا زمانی که تشریفم آوردن، دیدید درگاه نور داره میچرخه باد شد و اومدن و جلوتون معمولا می ایستن تا زمانی که عملتون تمام بشه. اگر عملتون تمام شد و دیدید هستند، اونها ابتدا بر شما سلام عرض میکنن، نامتون رو یا میگن حالا نمیگن، شما پا میشید قشنگ در همون مندل، نمیرید پاتون رو بذارید بیرون، همونجا پا میشید، احترام میکنید و سلام و درود میفرستید، خوش آمدگویی میگید و اون بزرگوار نامشون رو به شما میگه. بعد هم میتونید با همدیگه صحبت بکنید و نرید اول کار بگید برای من گنج بیار اینها. معمولا برای علوم و آنچه که نادیدنی است، برای آشکار کردن خیلی چیزها دیگه، حالا میتونید با این بزرگواران صحبت بکنید. قبل از اون خیلی زمانها هست که ممکنه در خواب شما این عزیزان تشریف بیارن به صورت یک مرد با لباسهای زرد و سفید توامان، به صورت شال بسته و به اصطلاح می شود گفت که خیلی خیلی مرتب خودشون رو به شما نشون میدن و شما رو محک میزنن. عزیزان اینجوری نیست. اگرم خواستید دستور انصراف رو انجام بدید، 7 مرتبه سوره و شمس رو میخونید و 7 مرتبه توحید. هر بار که و شمس رو خونید و توحید رو خونید، هر بار 3 بار میگید انصرفو، میگید انصراف دادم از این عمل. در هر 14 بار هم همین 14 بار رو میگید و هر بار 3 مرتبه میگید انصراف دادم از این عمل. هرچی به واسطه این عمل وارد زندگیم شد، هر بند انرژی اصطلاحاً قفل شد در زندگی من، هرچی در زندگی من وارد شد، همه مکانهای خودشون بازگردن و همه بندهای انرژی به واسطه این عمل از زندگی من برای ورود موجودات پاره بشه و من از این عمل انصراف دادم. بارک الله فیکم و علیکم. بعد فردا اون روز هم یک تصدق شیرینی زکاتی انشالله کفاری میدید میره. امیدوارم که این عمل رو به سالمی سلامت، باز هم تکرار میکنم، زندگیتون مهمترین قسمت کار سلامتیتون هست در زندگی و چیزهایی که براتون همیشه توضیح میدم رو داشته باشید. یادتون نره عزیزان، برای من مهمترین چیز سلامتی شما گرامیانه. کانال رو حمایت بکنید و با حمایت سعی بکنید که این در اختیار این کانال در اختیار دیگر عزیزانی که علاقمند هستن قرار بگیره. سپاسگزارم از شما. تا زمان دعا و برنامه آموزشی دیگر، دادار پایدار یار و یاور شما.